مجرمای این پرونده هم درست مثل خیلی از جنایتکارها ادعا می‌کردن که از هیچی خبر ندارن و بیگناهن. اما توی دنیای جنایت حقیقت همیشه پنهان نمیمونه. دوربین‌های مداربسته، گزارش‌های پزشکی قانونی و از همه مهمتر یک دفترچه خاطرات همه کمک کردن تا این کیس حل شه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای ترو کرایم و هیجان انگیز علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم روشن کنید که وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه ازش باخبر شید. پرونده امروز مربوط به کودکه. پس توی زمانی تماشاش کنید که حالتون خوب باشه. و میخوایم امروز سفر کنیم به کره جنوبی. با یه پسر بچه‌ای آشناشیم به اسم ای شیو که متولد 8 سپتامبر سال 2011 بود. موقعی که پرونده در جریان 11 سالش بود و باید کم کم آماده میشد برای امتحانهای راهنماییش. ای شیو آخر هفته‌ها ویدیو گیم میکرد و کلاً کودک بی‌دردسری بود. پدرش یک مرد 39 ساله به اسم ای چانگان بود و نامادریش زن 42 ساله‌ای به اسم ای سوجین. اونا با 2 دختر کوچیک که بچه‌های ای سوجین بودن از ازدواج قبلیش زندگی می‌کردن. یک دختر 4 ساله و یک دختر 3 ساله. توی یه آپارتمان هم بودن. از بیرون همه چی عالی به نظر می رسید. یک خانواده کامل، شاد و حتی میشه گفت آیدیل. سوجین توی کلیسا بسیار فعال بود و مدام داوطلبانه کمک میکرد. همسایه ها میگفتن زن مؤدب و مرتبیه. همیشه به ظاهرش میرسه، همیشه خوشپوش توی کلیسا حاضر میشه. چانگان هم یه مرد موفق بود. صاحب چند تا بیزینس مختلف بود، از جمله نمایشگاه ماشین‌های دست 2 و یک شرکت طراحی داخلی. همه چیز تو زندگیشون خوب بود. از این زندگی هایی که همه از بیرون توی سوشال میدیا به ظاهر زندگیشون حسادت میکنن. وقتی نگاهشون میکنن میگن ما هم خیلی دوست داریم خانواده‌مون اینجوری باشه. کاش ما هم بتونیم یه روزی همچین خانواده‌ای تشکیل بدیم. دائم سفر میرفتن، کافه ها و رستوران های لاکچری میرفتن، مدام لباس ها و وسایل نو میخریدن. یک زندگی واقعا بی‌نقص. اما پشت درهای بسته اصلاً خبری از این هپی فامیلی نبود. ماجرا برمیگرده به سال 2018 وقتی که ای شیو فقط 7 سالش بود. مادر واقعیش درخواست طلاق داد و توی دادگاه گفت دلیل درخواست طلاقش خشونت خانگی و خیانت همسرشه. چانگان کتکش میزد، خشونت خانگی نشون میداد و خب خیانت هم کرده بود دیگه. از اونجایی هم که مدارکش کامل و معتبر بود، دادگاه حق حضانت کامل ای شیو رو داد به مادرش. پس یعنی الان طبق این حکم ای شیو قراره با مادرش زندگی کنه. اما پدرش از همون لحظه اول زد زیر قول و قرارشون. از این شخصیت‌هایی داشت که حاضر نبود هیچ گونه کنترلی رو به همسر سابقش واگذار کنه. میگفت که الان زنم که داره از من جدا میشه و من اون زندگی رو از دست دادم، نمیخوام پسرم رو هم از دست بدم. حالا مهم نیست که دادگاه حق قانونی و حضانت این بچه رو داده به مادرش. من میخوام ای شیو با من زندگی کنه. نه تنها حضانت ای شیو رو برای خودش نگه داشت و غیر قانونی این بچه رو کلاً داشت پیش خودش بزرگ میکرد، بلکه اجازه نمیداد مادر ای شیو حتی ملاقاتش کنه. یعنی عامیانه بخوایم بگیم پسرش رو دزدیده بود. از اون طرف هم یک عالمه وکیل گرفته بود که بتونن با درخواست زدنهای مختلف این حضانت رو تغییر بدن و خب داشت اینجوری روند رو قانونی جلوه میداد دیگه. یعنی میگفت من که بچه‌مو پیش خودم نگه داشتم چون حق خودم میدونم و قانونی هم اقدام کردم. و ببینید این که من گفتم چانگان ای شیو رو مثل گروگان از مادرش دور نگه داشته بود، واقعا همینطور بود. مادرش که قیم اصلی ای شیوه اصلا حق نداشت پسرش رو ببینه. هر بار که کوچکترین فرصتی پیش می اومد، که البته این فرصت ها خیلی تعدادشون کم بود و به سختی هم اتفاق می افتاد، باز یه جوری این دیدار رو خراب می کردن برای مادرش و ای شیو. مادرش هم دست از جنگیدن برای اینکه اثبات کنه حضانت این بچه با منه بر نمی داشت. مارچ 2018 مادرش تلاش میکنه که بره مدرسه به دیدن بچه‌شون. چند وقت بود که پسرش رو ندیده بود و خیلی دلش تنگ شده بود براش. اما از شانس بدش سوجین و چانگان هم اون روز توی مدرسه بودن و guess what؟
جلوی همه آدم‌ها، جلوی همه والدین، بچه‌ها شروع کردن سر مادر ایشیو داد زدن که ما کلی پول خرج این بچه کردیم که زندگی عالی داشته باشه، تو داری میای همه این چیزا رو خراب میکنی. این همه ما واسه آرامش این بچه هزینه کردیم، تو میای یه سر سراغش و بهش استرس وارد میکنی. حالا ما این همه پول خرج ایشیو کردیم و اینا رو داشته باشید تو ذهنتون، ما باش کار داریم با این جمله. چرا میگم کار داریم؟ به خاطر اینکه وقتی رسید مدرسه دید ایشیو کفشای کتونی پوشیده که یه سایز براش کوچیکه و انقدر این کفش کوچیک بود که مجبور شده بود پاشنه‌های کفش رو بخوابونه تا مثل دمپایی بشه و پاش رو اذیت نکنه یا کمتر اذیت کنه. مادر ایشیو همونجا دلش لرزید، فهمید یه چیزی درست نیست، حس کرد دیگه مثل قبل از این بچه مراقبت نمیشه. درسته که اون خانواده پولدار بودن، اما ظاهراً پولاشون رو برای هر چیزی خرج میکردن بجز ایشیو. برسیم به سال 2019، ایشیو 8 ساله شده. چند ماه ارتباطش کاملاً با مادرش قطع شده و حق نداره مادرش رو ببینه که پدرش کامل از مدرسه میارتش بیرون. با چه بهانه‌ای؟ با بهانه اینکه من میخوام بچه‌م هوم اسکول باشه. هوم اسکول توی کره نه کاملا قانونیه و نه غیر قانونی. چجوری بگم؟ یک وضعیت خاکستری و نادری داره. من یه دوست کره‌ای دارم که اتفاقا آکادمی خصوصی هم داره و ازش راجع به این قانون پرسیدم. گفتش که دولت مخصوصا شرایط هوم اسکول بودن رو توی کره انقدر سخت کرده به خاطر اینکه والدین تا اونجا که میتونن سمتش نرن و بچه‌ها رو به مدرسه بفرستن تا بچه‌ها جلوی چشم بقیه باشن. و اصلا کلا هوم اسکول یه جوری بد دیده میشه توی کره. یه چجوری بگم، کالچر بدیه. خیلی کسی حس خوب روش نداره. دیدگاه خوبی، دنبال کلمه دیدگاه بودم، دیدگاه خوبی به هوم اسکول ندارن. معمولا کسایی که واقعا خیلی وضع مالی عالی دارن و بهترین ها رو توی خونه برای بچه‌شون فراهم میکنن، بچه‌شون رو هوم اسکول میکنن تو کره. اما چانگان دنبال بهتر کردن شرایط پسرش نبود. چانگان فقط و فقط هدفش این بود که ایشیو رو از همه آدم‌ها دور کنه. و از موقعی که ایشیو هوم اسکول شد، چانگان و سوجین کم کم باهاش شروع کردن مثل سیندرلا رفتار کردن. بچه 8-9 ساله رو مجبور میکردن تا همه کارهای خونه رو انجام بده. سرش داد میزدن، میذاشتنش به جون تمیزکاری تو خونه و به خاطر هیچ و پوچ تنبیهش میکردن. چند هفته بعد چمدونای ایشیو رو جمع کردن و بردنش فرودگاه و این در حالی که ایشیو هیچ ایده‌ای نداره که چی شده، برای چی چمدونامو جمع کردید، کجا دارم میرم. و خب ما خیلی کیس هایی با هم بررسی کردیم که یک والدی که اصلا حق حضانت رو هم نداره با بچه مثل گروگان ها رفتار میکنه، یعنی حضانت غیر قانونی رو میگیره دستش. اون والدی که واقعا باید حضانت باشه رو دور میکنه، زور میگه. ما این کیس ها رو زیاد دیدیم و میشه گفت متاسفانه چنین اتفاقهایی تازه نیست، حداقل تو این چنل. اما توی کیس ایشیو ماجرا خیلی بدتر از اینه. یعنی کاش ماجرا فقط در همین حد بود. چانگان داشت عملاً پسر 8 سالش رو رها میکرد توی یک جای غریب. ایشیو رو تنها سوار هواپیما کرد و فرستاد فیلیپین. و بله، تنها. یعنی ما خودمون به عنوان یک ادالت وقتی که یهو یکی برامون یک برنامه سفری بریزه و ما رو بفرسته به یک جای دیگه، به یک لوکیشن جدید، به یک کشور دیگه، پر از استرس میشیم. و حالا حساب کنید ما داریم راجع به یک بچه 8 ساله صحبت میکنیم. اسم این سفر رو گذاشته بودن برنامه تحصیل خارج از کشور. اما اونجا واقعا چیز خاصی منتظر این بچه نبود. نه هیچ آشنایی اونجا داشتن، نه کسی اومد دنبالش، نه هیچ مراقبی وجود داشت. یه بچه کلاس دومی، یک بچه 8 ساله توی کشور غریب بی کس و کار رفت که یه مدتی توی مدرسه شبانه روزی بمونه. و ما چی رو داریم میبینیم؟ یک مردی رو میبینیم به اسم چانگان که خودش اصلا دلش نمیخواد از بچهش مراقبت کنه، اما انقدر از زن سابقش کینه داره و انقدر پر از نفرت دلش که نمیذاره بچهش هم آب خوش از گلوش پایین بره و بره سراغ والد اصلیش، سراغ والدی که حضانتش رو داره، یعنی مادرش. ایشیو 8 ماه در انزوای کامل توی فیلیپین زندگی کرد و وقتی برگشت شخصیتش 180 درجه تغییر کرده بود. دیگه اون پسر بچه خندون و شیطون نبود. اون پسر بچه‌ای که عاشق کارتونه، شکلک در می آورد، نقاشی می‌کشید. دیگه هیچ خبری از اون پسر شاد نبود.
پشت نگاهش یک سردی خاص و عمیقی بود که تو نگاه یک کودک نباید چنین چیزی باشه و همه اینا نتیجه اون 8 ماه بی‌توجهی و بیمهری و دوری از خانواده‌اش بود. یه جوری شده بود که همیشه مضطرب بود، دائم پشت سرش رو نگاه می‌کرد، انگار همش منتظر یک اتفاق بد بود و بیشتر از همه هم این حالت‌ها رو وقتی نشون میداد که نامادریش سوجین اطرافش حضور داشت. ما واقعا نمیدونیم که توی فیلیپین چی سر این بچه گذشته و من فقط امیدوارم اتفاقای خیلی بدی براش نیفتاده باشه. اما خب نشونه های ایشیو رو وقتی ما نگاه میکنیم بعد از اینکه از فیلیپین برگشته به ما خیلی چیزای خوبی نمیگه. خیلی کم موفق میشد از خونه بزنه بیرون، چون خب ببینید الان دیگه مدرسه که نمیره و رسما هوم اسکول شده، پس یعنی که همش تو خونه است. واقعا نادر به ندرت از خونه میزد بیرون که هر از گاهی دوستی فامیلی کسی رو ببینه و اونا شاهد این بودن، یعنی یه جورایی از زیر زبون این بچه حرف میکشیدن بیرون و فهمیدن که چانگان چه تهدیدهایی میکردتش. مثلا مدام تهدیدش میکرد که اگه به حرف نامادریت گوش نکنید دوباره میفرستیمت فیلیپین و این تهدید رو یک بار یا 2 بار نکرده بودن و اینجوری بود که این تهدید بارها و بارها تکرار شده بود. یعنی به محض اینکه کوچکترین کاری برخلاف میل چانگان و سوجین انجام میداد همچین تهدیدی میکردن، میگفتن دوباره میفرستیمت فیلیپینا. تصمیم گرفتن برای مدتی دوباره بزننش مدرسه، اما خب سال 2020 بود و اون ویروسی اومد که دنیا رو خیلی زیر و رو کرد و خب کسایی هم که داشتن مدرسه میرفتن تعطیل شدن دیگه. پس الان مجدد مجبور شده برگرده خونه، کلاساش همه آنلاینه و تمام زندگیش توی خونه زیر دست نامادری و پدرشه. و تو این مقطع سوجین داره خیلی خودش رو اوکی به همه نشون میده. برای دوستاش ماسک یک زن مذهبی مهربون و خیرخواه زده بود، زنی که مدام کلیسا میره، از همه بچه‌هاش حتی ایشیو بسیار با احترام توی کلیسا یاد میکنه. اما در باطن تصویر دیگه ای داشت. ولی خب همه اطرافیان سوجین هم اونو زن موفق و بی‌نظیر و پرفکت نمیشناختن. دوستای نزدیکش چیزایی راجبش دیده بودن. مثلا میگفتن که سوجین تقریباً به شکلی وسواسگونه درگیر ظاهرش بود. توی کلیسا فعالیت‌های داوطلبانه انجام میداد، اما اصلا این فعالیت‌ها رو دوست نداشت و گله‌ش رو پیش دوستای نزدیکش میکرد. از اون طرف با اینکه توی کلیسا خیلی فعال بود، آدم‌های زیادی هم بودن که از سوجین خوششون نمیومد. چرا؟ چون مدام دروغ میگفت. یک زن دروغگو بود، درباره هر چیزی که میتونست دروغ میگفت. و نکته‌ای که اینجا خیلی مطرحه اینه که دروغاش واقعا تابلو بودن. انقدر تابلو بودن که تا دهنشو باز میکرد و اون دروغو میگفت همه میفهمیدن داره دروغ میگه. یعنی همه این مدلی نگاش میکردن که دوبار اوکی. مثلا یکی از رایج ترین دروغاش که حالت عقده هم براش بود و به همه بیانش میکرد، تعریف کردن از دوران بچگیش بود که میگه من خیلی پولدار بودم. من بچه پولدار بودم، ما بچه مایه بودیم، خانواده ما خیلی مایه دار بودن. در حالی که تمام آدم‌هایی که سوجین رو میشناختن میدونستن که اصلاً وضع مالی خانواده‌اش خوب نبوده، نه دوران بچگیش نه تا زمانی که تو خانواده‌اش بوده وضع مالیشون خوب نبوده و افتضاح بوده. یعنی میخوام بگم دروغ‌هایی که انتخاب میکرد دروغ‌های بسیار عجیب و ضایعی بودن. از اون طرف خیلی هم شایعه پشت سرش بود، خیلی گاسیپ میکردن راجبش، به خاطر اینکه هر چند وقت یه بار یک تغییر جدیدی تو ظاهرش به وجود می اومد، با یک تغییر تازه توی کلیسا حاضر میشد و وقتی ازش میپرسیدن که چقدر مثلا صورتت زیباتر شده، تغییر کردی، چیکار کردی، عملی چیزی کردی، باز از اون دروغای ضایعش میگه نه مثلا ریملمو عوض کردم، مثلا لیپستیکم جدیده، در حالی که عمل زیبایی کرده بود. و این عملهای زیبایی انقدر زیاد بود که دیگه شده بود تاپیک اصلی گاسیپ توی کلیسا. حتی کم کم این ابسشنش رو به چانگان هم منتقل کرد. به اون هم اصرار کرد که تو هم باید ظاهرت رو یه ذره تغییر بدی، خوش قیافه تر شی. و چانگان هم از اونجایی که ذره‌ای نمیتونست از عقل خودش استفاده کنه و کاملا افسارش رو داده بود دست سوجین، رفت سراغ جراحی‌های زیبایی مختلف. خب از اونجایی که میدونید ما توی این چنل معمولا سراغ پرونده های حل نشده نمیریم و من پرونده هایی رو طبق تیست شما میارم که حل شدن و حکم دادگاه دارن. obviously سوجین جلوتر گیر میافته. برای همین من باید یک بخشی از دادگاه آیندهشون رو اینجا تو این خط زمانی بگم، چون واقعا نمیشد نگم و این حرف ربط داره به این خط زمانی. بعدها توی دادگاه یک روانپزشکی سوجین رو معاینه کرده بود و اینطوری توصیفش میکنه:
میکنه. میگه که سوجین یک زنیه که به شدت درگیر اینه که تصویری از یک پرفکت فامیلی و یک زندگی بی‌نقص به همه ارائه بده و مشکل دقیقاً همین بود، چون ایشیو بچه خودش نبود، با یک شاید فرهنگ متفاوتی بود و اون علاقه‌ای که به بچه‌های خودش داشت رو اصلاً به ایشیو نداشت. اون رو یک تهدیدی برای این کلمه و واژه پرفکت میدید. برای همینم واسه خودش یک مأموریت تو زندگیش تعیین کرده بود. اون هم این که من باید از شر این بچه خلاص بشم. این خانواده فقط ظاهرسازی میکردن. حتی ایشیو رو با خودشون کلیسا میبردن و از بقیه میخواستن براش دعا کنن بلکه رفتارش درست شه و بچه بهتری باشه، در حالی که اصلاً چیزی برای درست شدن وجود نداشت. اون یه پسر بچه کاملا معمولی و خوشحال بود مثل میلیون‌ها کودک دیگه. توی سال 2021 سوجین برای بار سوم باردار شد. این بارداری هم یک بارداری ناخواسته نبود، یعنی براش برنامه ریزی کرده بود، چون سوجین از اینایی بودش که همیشه آرزوی یک خانواده بزرگ رو داشت و ایشیو رو یه جورایی اصلا جزو خانواده حساب نمی‌کرد. یعنی این مدلی بود که خب من 2 تا دختر دارم، حالا باید یه بچه سوم هم داشته باشم. ایشیو هم یک کارگر دیگه تو خونه ما، یک کودکیه که ما داریم ازش کار می‌کشیم، بچه ما نیست. ولی این بارداری خیلی زود منجر به سقط جنین شد و مثل همیشه که تمام اتفاقهای بدو، یعنی حتی تا ترک دیوار رو مینداخت گردن ایشیو، این سقط جنین رو هم انداخت گردن ایشیو. به همه گفت انقدر من سطح استرسم بالاست، از ایشیو باید مراقبت کنم، انقدر این بچه به من استرس میده که من سقط جنین برام اتفاق افتاد. ایشیو کسی بود که باعث شد من بچه‌م رو از دست بدم. حالا یک مقدار جلوتر دوباره سوجین باردار میشه ها، اما تو همین خط زمانی چیکار میکنه؟ این سقط جنین بهانه‌ای شد برای اینکه آزار و اذیت‌ها رو به ایشیو بیشتر کنه. یعنی یه سری خشونت‌ها تا اینجا نشون داده بود برای ایشیو، مثلا خشونت‌های حالا روانی یا تک و توک فیزیکی، ولی الان دیگه 100% بهانه دستش بود. حالا تو این خط زمانی مادر واقعیش هم مدام داره تلاش میکنه که بره مدرسه و بچهش رو ببینه و نمیتونه و الان 4 سال شده که پسرش رو ندیده. اسم مادر واقعیش کیم جونگ بینه و یه روز دیگه کلافه میشه، طاقتش تموم میشه و گوشی رو برمیداره و زنگ میزنه به چانگان. با عصبانیت سر چانگان فریاد میزنه که باید بذاری بچه‌مو ببینم، من دلم برای پسرم تنگ شده. و چانگان چیکار میکنه؟ فقط فوش میده بهش. کیم جونگ بهش میگه که ببین من به دنیا آوردم این بچه رو، تو فکر میکنی کی هستی که بخوای بین یک مادر و پسر جدایی بندازی؟ اون بچه منم هست. و همون لحظه سوجین اومد، گوشی از چانگان گرفت و با یک لحن تحقیر آمیز گفت ببین من چانگان نیستم، با من در نیفت، من حتی از نظر سنی از تو بزرگترم، چرا بدون اجازه میری مدرسه تا این بچه رو ببینی؟ تو حق دیدن ایشیو رو نداری، پس نباید بری مدرسه. و از اینجا به بعد دیگه صحبت‌های معمولی نبود و سوجین فقط داشت فوش میداد، تهدید میکرد و داد میزد و در نهایت هم تماس رو قطع کرد. و فکر نکنید یه وقت میساندرستندینگ نشه، فکر نکنید که سوجین خیلی ایشیو رو دوست داره برای همین دلش میخواد این بچه تو زندگیشون باشه. نه، تو این خط زمانی که هستیم سوجین و چانگان با هم چند بار راجع به این که این بچه رو بکشیم و دفنش کنیم صحبت کرده بودن. 26 نوامبر سال 2022 بدون اینکه خودشون بفهمن دوربین‌های امنیتی خونه‌شون یک مکالمه ای رو ضبط کردن و این مکالمه در رابطه با کشتن ایشیوه. یعنی این 2 نفر خیلی ریلکس نشستن و دارن راجع به این تاپیک صحبت میکنن. چانگان توی این ویدیوهای ضبط شده میگه که منم دیگه نمیتونم باش زندگی کنم، باید بکشیمش و دفنش کنیم. دارم دوربین آشپزخونه رو نگاه میکنم، خاموشش کرده، رفته تو آشپزخونه، بعدش رفته تو اتاقش. چرا داره تو اتاقش میگرده؟ چی میخواد؟ وای خیلی دلم میخواد بکشمش. و سوجین خیلی ریلکس به چانگان جواب میده که ببندش عزیزم، فقط باید ببندیش. و ببینید در رابطه با ایشیو دارن یک مدلی صحبت میکنن که انگار این بچه اصلا هویت نداره، اصلا انسان نیست، انسان زداییش کردن. انگار دارن راجع به یه تیکه آشغالی حرف میزنن که باید انداختش دور. یعنی اصلا نیازی نیست توی این پرونده من اشاره کنم که چقدر این زوج هیولا هستن، یعنی خودشون دارن با کارها و دیالوگ‌هاشون این رو به ما نشون میدن.
و نکته مهمی که میخوام شما هم بهش توجه کنید اینه که صحبتشون فقط از روی خستگی یا عصبانیت نبود. هرچند هیچ آدمی حتی تو خستگی و عصبانیت هم نباید راجع به کشتن یک کودک صحبت کنه، ولی anyway لحن این زوج بسیار عادی بود. یه حالتی که انگار بارها و بارها راجع به این تاپیک صحبت کردن، به همون نرمالی که یک زوج میشینن و راجع به این که خب شام چی بخوریم، فردا برنامه‌مون چیه، اپوینتمنت مثلا دکتر رو اوکی کردی، به همین نرمالی. و فقط همون یک بار توی اون دوربین مدار بسته نبودا، توی تماس‌های تلفنی، توی پیام‌ها، توی تمام اینا همینطور راحت و دیلی درباره کشتن یک بچه حرف می‌زدن. و بدترین بخش ماجرا میدونید چیه؟ اینه که ایشیو میدونست نامادری و پدرش دارن راجبش همچین حرفهایی میزنن. ایشیو یک دفترچه خاطراتی داشت، دفترچه یادداشتی داشت که همه چیز رو توش ثبت میکرد و درست توی 28 دیسمبر سال 2022 یادداشتی نوشت با عنوان من باید بمیرم. توش نوشته بود من باید بمیرم، همه چی وقتی من باشم افتضاح میشه، میخوام دچار زوال عقل شم و بمیرم. و فراموش نکنید اینا رو یک بچه‌ای که فقط 11 سالشه داره مینویسه. تو این خط زمانی چند ساله که مدرسه رو گذاشته کنار به اجبار نامادری و پدرش و فقط وقتی یک نفر ممکن بود ایشیو رو ببینه که میخواست زباله ها رو ببره بذاره بیرون جلو در. حالا راجع به این هوم اسکول شدنش هم میخوام بیشتر براتون بگم، یعنی اصلا اصل ماجرای هوم اسکول شدنش چی بود و چه جوری این کار رو کردن. سوجین یه روز ایشیو رو از مدرسه برمی‌داره و میره با مدیریت مدرسه صحبت میکنه، ادعا میکنه که ما دلمون میخواد بچه‌مون رو هوم اسکول کنیم. خب معلم‌ها خیلی گیج شده بودن، به خاطر اینکه همونطوری که عقب‌تر اشاره کردم آموزش توی خونه خیلی نادره توی کره جنوبی و معمولاً یا فقط برای بچه‌هایی که مثلا سلبریتی ان، یک خانواده خیلی خیلی خاصی دارن استفاده میشه، یا برای بچه‌هایی که مشکلات رفتاری خیلی جدی دارن که خب ایشیو هیچ کدوم از این دو دسته نبود. معلماش میگفتن ایشیو پسر خیلی ساکت و مهربونی بود و هیچ وقت توی مدرسه دردسر درست نکرده بود. بعدها اما وقتی به عقب نگاه کردن فهمیدن چیزی که فکر میکردن خجالتی بودنه در واقع نشونه‌های افسردگی بوده. طبق قانون معلم‌ها باید اگر علائم آزار و اذیت دیدن گزارش بدن، ولی واقعیت اینه که توی خیلی کشورها از جمله کره جنوبی معلم‌ها آموزش کافی برای تشخیص این نشونه‌ها رو نمی‌بینن. توی اون مدتی هم که معلم‌ها ایشیو رو میدیدن و میشناختن نمیتونستن فرق بین مثلا یک بچه آروم و خجالتی رو با یک بچه‌ای که داره توی خونه زیر فشار روحی روانی له میشه تشخیص بدن. حالا درسته که ایشیو دیگه کاملا از مدرسه و محیط مدرسه جدا شده و معلم و ناظم و مدیر و هیچ کس و بزرگسالی نیستش که ببینه این بچه چه اتفاقهایی داره براش میفته. اما همسایه‌ها گهگاهی شاهد بعضی چیزای دارک بودن. یکی از همسایه‌ها تعریف میکنه، میگه که من یه بار ایشیو رو دیدم بیرون از آپارتمان با لباسهای بسیار کثیف و نازک وسط زمستون و هوای خیلی سرد و سوز سرما و برف همونطوری ساکت به در ورودی خونه خیره شده بود، وایساده بود به امید اینکه در رو باز کنن و بره داخل و راش بدن تو خونه. مجبورش کرده بودن بچه رو با یک رکابی و لباس زیر شورتی که پاش بود بیرون خونه وایسه تو اون هوای سرد. احتمالاً یک نوع تنبیه بوده و براش در نظر گرفته بودن. همسایه میگه دیدن اون صحنه قلب من رو به درد آورد. دست و صورت این بچه، پاهاش پر از کبودی بود و خیلی مشخص بود، یعنی همسایه ها به آزار رسوندن به این بچه مشکوک بودن، اما خب مدرک خیلی محکمی هم نداشتن و خودشون رو ناتوان میدیدن توی دخالت کردن. خیلی از همسایه‌ها گفته بودن که هر روز صدای دعواهای شدید رو از آپارتمان این خانواده میشنیدن. دعواهایی که نه بین مثلا این زوج اتفاق بیفته، دعواهایی که اکثر داد و بیدادها سر ایشیو بود. همون همسایه‌ای که ایشیو رو دیده بود یه بار جلو در خونه وایساده تو سرما و هیچ لباس درست حسابی هم تنش نیست، تعریف میکنه، میگه من یه بار دیدم که پدرش داشت مدام بهش دستور میداد که باید کارهای خونه رو انجام بده. گفت یعنی رسما بیرون بردن زباله‌ها و خرید مواد غذایی
لابی خونه با ایشیو بود. حتی یک مغازه‌ای حالت مثلا سوپرمارکت نزدیک خونه‌شون بوده و کارمندی که تو اون مغازه کار می‌کرده میگه که بارها من ایشیو رو دیده بودم که میاد مغازه و کیمپاپ و خوراکی میخوره. گیمبپ یا کیمپاپ یه غذای معروف کره‌ایه، یه چیز مثلا شبیه سوشی ژاپنی ها ولی خب شبیه یک تفاوت‌هایی داره. حتی چند بار که اومده بود تو مغازه و داشت یواشکی یک خوراکی رو میخورد، پدرش چانگان اومده و جلو همه سرش داد زده که چرا دیر کردی، چرا انقدر لفتش میدی، من خودم مجبور شدم بیام دنبالت. و دلیل دیر کرده ایشیو این بوده که از گشنگی وایساده بوده و اونجا داشته چیزی میخورده. خب من یه چیز مهم میخوام اینجا بهتون بگم قبل از اینکه از موضوع همسایه ها خیلی دور شیم. من خیلی فکرم تو این کیس درگیر شد که چرا همسایه ها وقتی انقدر واضح دارن میبینن که این بچه مورد آزار و اذیت قرار گرفته هیچ کاری نکردن، چرا هیچ کدومشون گزارش کودک آزاری ندادن و واسه همین شروع کردم تحقیق کردن، چون این الگو رو من تو خیلی از کیس ها دیدم. یه مقاله توی مجله سایکولوژی تودی میخوندم، حالا اگر که دسترسی داشته باشید این مجله خیلی مجله خوبیه و مربوط به چیزهای روانشناسیه. این هویج فرنگی بودن همسایه ها چند تا دلیل داره. اولیش بایستندر افکت هست یا همون اثر تماشاچی، یعنی آدم ها وقتی شاهد یک اتفاقی هستن فکر میکنن که خب یکی قطعا دخالت میکنه دیگه، پس خودشون مسئولیتی حس نمیکنن، میگن بقیه اینو گزارش میدن ما چرا دخالت کنیم، در حالی که اون بقیه هم دارن همین فکر رو میکنن. یعنی فرض کنید 10 نفر اگر یک صحنه ای رو دیدن، هر 10 تاشون فکر میکنن خب بالاخره 9 نفر دیگه میگن و همه‌شون دارن همین فکر رو میکنن و این میشه که هیچ کس هیچ گزارشی نمیده. دومیش ترس از انتقامه، یعنی اگر گزارش بدن و آخرش چیزی ثابت نشه یا پلیس نتونه کاری بکنه، اون خانواده ممکنه برگرده و ازشون انتقام بگیره و به خودشون یا به خانوادهشون آسیب بزنن. پس از ترس اینکه اتفاق بدی برای خودشون نیفته سکوت میکنن. سومی شک و تردیده، یعنی مطمئن نیستن چیزی که ما داریم میبینیم آیا واقعا نشونه مثلا آزار و خشونت به یک کودکه یا سوء تفاهم شده. مثلا این کبودی هایی که ما داریم رو دست و پای این بچه میبینیم واقعا به خاطر کتک خوردنشه یا شاید به خاطر اینکه بچه از بازی کرده کبودی رو بدنش پیش اومده و خب اگر ما اشتباه کنیم ممکنه رابطمون برای همیشه با اون همسایه به هم بریزه، خراب بشه. و آخرین دلیل، هرچند دلیل خیلی زیاد بود من مهماشو دارم بهتون میگم، اینه که خیلی ها فکر میکنن دارن حریم خصوصی همسایه‌شون رو با شکایت کردن میشکنن. فکر میکنن که اگر سکوت کنن، اگر وارد یک داستانی نشن، وارد مشکلات و خشونت‌های خانگی توی یک خانواده‌ای نشن، به اون حریم خصوصی در واقع دارن احترام میذارن. خیلی ها هنوز این دیدگاه رو دارن که مسائل خانوادگی به پلیس ربط نداره و نباید پای پلیس کشیده شه. البته اگر کسی احتمال میده کودکی داره آزار میبینه، تنها راهش تماس با پلیس نیست و اینکه مستقیم اسم و مشخصات خودشو بگه. میشه ناشناس به خطهای ویژه خشونت خانگی یا سازمانهای حمایت از کودکان و بزرگسالان آسیب دیده گزارش داد. اونا به هیچ عنوان اسم و مشخصات شما رو گزارش نمیدن، ناشناس میمونید. و چرا دارم اینو میگم؟ چون واقعیت اینه که آدمای زیادی توی زندگی این بچه و همینطور کیس های زیادی بودن که میتونستن چیزی رو گزارش بدن و جلوی فاجعه ها رو بگیرن. به همین خاطره که ما بزرگترها باید بلد باشیم اگه چیزی دیدیم دقیقاً چه واکنشی نشون بدیم. حالا بریم به 6 فوریه سال 2023، روزی که ایشیو وارد یک فروشگاهی شد، 3 تا آب میوه خرید. از این آب میوه هایی که مولتی بای آفر بود، buy 2 get 1 free، یعنی شما 2 تا جنس میخری یه دونه مجانی بهت میدن. و فروشنده میبینه که ایشیو اونجا وای میسته، 2 تا از بطری ها رو همونجا سر میکشه و سومی رو دست نخورده میذاره و میره. یعنی پولشون رو داده بودا ولی فقط تونسته بود 2 تا آب میوه رو بخوره و یکیش رو دست نخورده رها کرد و با خودش نبرد. پلیسا بعدن گفتن احتمالاً انقدر این بچه ضعیف شده بوده و دچار سوء تغذیه بوده که دیگه نمیتونست بیشتر از این بخوره یا بنوشه و میدونست اگه بطری رو با خودش ببره خونه احتمالاً به خاطر بیرون رفتن از خونه تنبیه میشه. شاید اون 1-2 جرعه هم تنها چیزی بود که بعد از مدت‌ها تونسته بود بخوره یا بنوشه. به هر حال بطری سوم همونطور روی میز موند. صاحب مغازم اونو همونجا گذاشت به امید اینکه خب شاید ایشیو بیاد برگرده ببرتش، اما ایشیو هیچ وقت برنگشت. چون فرداش یعنی 7 فوریه ساعت 1:44 بعد از ظهر سوجین و چانگان با 119 تماس گرفتن و گفتن ایشیو دیگه هیچ نبضی نداره. 119 شماره اورژانس و آتش نشانی در کره جنوبیه.
امدادگرا به سرعت رسیدن، برای ایشیو CPR انجام دادن، سریع منتقلش کردن به بیمارستان، ولی خب قبل از اینکه اصلا برسن این بچه از دنیا رفته بود. و بیایید دوباره مقداری بزنیم عقب و ببینیم چند ماه اخیر زندگی این بچه چجوری گذشته. خب از مدرسه و دوستاش که رسما مدت هاست دور شده و جدا شده. مادر واقعیش کیم جونگ بین هم که نمیتونه این بچه رو ببینه، اجازه نداره. حالا وضعیت خونه چجوری بود؟ خونهشون پر بود از دوربین‌های مداربسته‌ای که سوجین همه جا نصب کرده بود. یعنی یک حالتی که توی زندان این همه دوربین مداربسته وجود نداره که تو خونه اینا تو هر سوراخی دوربین بود. این زوج همه چیز رو با موبایل ضبط و ثبت می‌کردن و نه برای مراقبت بلکه برای کنترل کردن. They were obsessed with watching him. چون ببینید خیلی از افرادی که پرنت هستن دوربین تو خونه‌شون میذارن که حالا بچه‌هاشون رو ببینن. خیلی هم که نیستن میذارن، ولی ما حالا داریم راجع به افرادی که سرپرست کودکان هستن صحبت میکنیم و این چیز عادیه. اما این زوج هیچی راجبشون عادی نیست. یعنی دیگه این میزان از دوربین تو هر جایی از خونه واقعا فریکه. این زوج دچار یک وسواسی بودن که هی ایشیو رو ببینن و بیشتر و بیشتر ازش متنفر شن. بعد این دوربینا اسپیکر هم داشتن و از طریق این اسپیکرها مدام سرش داد میزدن. یهو بی دلیل سرش داد میزدن، تحقیرش میکردن، فحش میدادن بهش و خب فشار روانی روی این بچه بود. بعد فقط در طول روز نبود، مثلا خیلی وقتا نصف شب بیدارش میکردن، ساعت 4 صبح 5 صبح بیدارش میکردن و مجبورش میکردن بشینه و از روی کتاب مقدس بازنویسی کنه تا ساعت 8 صبح که چانگان حاضر میشد بره سر کار. خیلی حرفه ها ساعت 4-5 صبح بچه رو بیدار کنی که بلند شه از رو کتاب آسمانی برات رونویسی کنه. ای اون کتاب آسمانی تو کمرتون بخوره. توی 16 ساعت آخر قبل از مرگش طبق فیلم های دوربین توی خونه. اوکی، یعنی ببینید تمام چیزهایی که من دارم توی این کیس براتون میگم با سند و مدرکه. ایشیو رو به یک صندلی بسته بودن، یه شلوار انداخته بودن روی سرش و همینجوری رهاش کرده بودن تو اتاق. قبلش کتک خورده بود و این بچه توی درد و عذاب رها شده بود، کاملا تنها تو تاریکی. وقتی امدادگرا داشتن براش CPR انجام میدادن و بردنش بیمارستان، همون لحظه اول متوجه کبودی‌های خیلی زیادی روی کل بدنش شدن. انقدر این بچه سوء تغذیه داشت که پوست و استخون شده بود و همه جاش پر از زخم بود. امدادگرا گفتن وقتی ما دیدیمش یکی از وحشتناکترین صحنه‌هایی بود که باهاش روبرو شدیم و خیلی وقتها با اینکه مدتی از این کیس گذشته هنوز کابوس اون روز رو می‌بینیم. بدن این بچه داشت داد میزد که سالها شکنجه شده. و من بهتون همیشه تو پرونده‌های جنایی چی میگم بدن قربانی‌ها دروغ نمیگه. مثل کتابی میتونه با ما صحبت کنه. فقط متخصصین باید زبان این کتاب رو بلد باشن و بفهمن چی داخلش نوشته. یه سری از کبودی‌ها توی مراحل مختلف بهبود بودن و این چی رو نشون میده؟ نشون میده که این بچه شکنجه‌های طولانی مدت دریافت می‌کرده. وقتی چانگان سر کار بود، سوجین خونه میموند و با هر چی دم دستش بود مثل آویز چوب لباسی یا هر وسیله دیگه ایشیو رو کتک میزد. کالبد شکافی هم نشون داد. چند تا از اندامای داخلیش آسیب خیلی جدی دیده بودن. آسیب‌های جدی که باید برای درمان میبردنش دکتر، اما خب هیچ وقت این کارو نکرده بودن. علت اصلی مرگ ایشیو رو نتونستن دقیق مشخص کنن، اما خب هیچ شکی نبود که نتیجه تمام این شکنجه هایی بود که از دست نامادری و پدرش کشیده بود. و ببینید بچه‌ها وقتی مرد وزنش فقط 29.5 بود. 29 کیلو و نیم. با چه قدی؟ با قد 149. یعنی با اینکه 12 سالشه وزنش خیلی خیلی کمتر از حد نرمال بود. یعنی ببینید BMIش 12.9 بود. BMI مخفف بادی ماس ایندکسه. یعنی شاخص توده بدنی، یک عددیه که از تقسیم وزن که معمولا به کیلو حساب میشه بر مجذور قد که به متر حساب میشه به دست میاد. بذارید ساده تر بهتون بگم، یعنی از 99.99% بچه‌های همسن و سال خودش سبکتر بود. برای اینکه بتونید یک مقایسه بهتری داشته باشید، یک سال قبلتر که برای چکاپ رفته بود دکتر 38 کیلو وزن داشت. یک سال پیش وزن 38 کیلویش کاملا سالم بود برای قد و سنش و الان با اینکه یک سال گذشته وزنش این همه هم کم شده.
توی گزارش کالبوچکافی نوشتن که بیش از 200 تا جراحت روی بدنش وجود داشت. از ضربه و کوبیدگی گرفته تا زخم‌های عمدی که با اشیا روی بدنش به وجود آورده بودن، مثل مداد، مثل چوب کبریت، قیچی و حتی خیلی زخم‌هایی که با پرگار به وجود اومده بود. هیچ جای بدنش سالم نبود. مطلقاً همه جای بدنش یا یک کبودی بود یا یک زخمی بود، یا کبودی که در حال بهبودیه یا زخمی که در حال بهبودیه. اصلا جای سالم رو بدن این بچه وجود نداشت. اما فقط بحث خشونت فیزیکی که روش اعمال می‌کردن نبود. این بچه از نظر روانی هم خیلی داشت آسیب می‌دید و سوای تمام اینا دچار سوء تغذیه هم شده بود. پزشک میگه کاملا مشخصه برای طولانی مدت این بچه دچار سوء تغذیه بوده. موضوع فقط مال همین 1 سال اخیر نیست. این بچه خیلی وقت تغذیه درست نداشته و اون خط زمانی که پزشک میگه عددی که حدس میزنه این بچه دچار سوء تغذیه شده از همون جاییه که دقیقاً پدرش حضانتش رو گرفته. یعنی رسما این بچه رو تو قحطی نگه می‌داشتن. 3 روز بعد از اینکه این بچه از دنیا میره، پلیس و واحد تحقیقات زنان و نوجوانان پرونده رو رسما باز میکنن به عنوان یک پرونده کرایم، به عنوان یک پرونده جنایی و قتل. چون بیمارستان گزارش داده بود که این مرگ بسیار مشکوکه و حتما باید بررسی شه. به سرعت سوجین و چانگان رو دستگیر میکنن. هر دوشون رو به اتهام کودک آزاری. خب ما گفتیم سوجین و چانگان 2 تا بچه هم داشتن دیگه. حضانت اون 2 تا بچه رو هم از اینا میگیرن. بازجویی شروع میشه و obviously این 2 نفر شروع میکنن به انکار کردن همه چیز. یعنی یه حالت دفاعی هم به خودشون گرفته بودن که چرا ما رو دارید بازجویی میکنید؟ ما یک خانواده عزاداریم، بچه ما از دنیا رفته. این روش برخورد شما با ما درست نیست. پلیس بهشون میگه بدن این بچه چرا انقدر پر از زخم و کبودیه؟ میگن خودش کرده. خودش این کارا رو با خودش میکرد. میگن که ایشیو بچه واقعا وحشتناکی بود و خودزنی میکرد. حتی این حرف رو در ادامه میچسبونن به اینکه هوم اسکولش کرده بودن. میگن اصلا ما سر همین از مدرسه کشیدیمش بیرون، به خاطر اینکه رفتاراش خیلی بد و عجیب بود. در عوضی بودن سوجین که اصلا شکی نیست، بحثی هم توش نیست. اما سوال من از چانگانه، پدر اصلی این بچه تو بود، بخشی از وجود و بدن تو بود. چطور میتونی به بچه خودت اینجوری ظلم کنی؟ حالا این زوج مدام دارن میگن که ایشیو خیلی خطرناک بود، هم برای خودش، هم برای ما، هم برای بقیه. واسه همین ما هم مدرسه کشیدیمش بیرون. و این در حالیه که معلم‌ها همه میگن ما تا به حال کوچکترین رفتار خشونت آمیزی از ایشیو تو مدرسه ندیدیم. میگن که ما از شما کلی فیلم داریم، فیلمای تو خونتون، دوربین‌های مدار بسته که دست و پای این بچه رو خیلی جاها بستید، خیلی جاها به صندلی بستینش. میگن همون چون خطرناک بود. ایشیو چون بچه خطرناکی بود ما مجبور بودیم به صندلی ببندیمش. یه ذره که از بازجویی میگذره، حالا ما نمیدونیم چه جوری باهاشون بازجویی انجام دادن، ولی خب یه ذره که زمان میگذره اعتراف میکنن که آره ما یه مقداری به عنوان سرپرست سختگیرانه رفتار کردیم با ایشیو. دقت کنید، یک مقداری. ولی ما نمیدونستیم که قرار رفتار و روش تربیتی ما آسیب بزنه بهش. آره دیگه، آدم نمیتونه حدس بزنه وقتی به یه بچه به مدت سالها گشنگی بدی، با هر شیئی که دستت میاد کتکش بزنی، ازش بیگاری بکشی، تمام کارهای خونه رو بندازی رو دوش این بچه، تو سرما لخت نگهش داری و از نظر روانی شکنجهش بدی، ممکنه این بچه از دنیا بره. واقعا نمیشه حدس زد. درسته خیلی احتمال غریبیه، چون ببینید ظاهرا این زوج عوضی بچه ها رو بچه نمیدیدن و بچه ها رو موجودات مثلا سوپر هیرو میدیدن، موجوداتی که تحت هیچ شرایطی هیچیشون نمیشه و همیشه سالم و زنده میمونن. حتی اگر ما با پرگار کتکشون بزنیم، حتی اگر ما بهشون سختی بدیم، گشنگی بدیم، اون بچه هیچیش نمیشه. اوکی باش. خب بازجوها که اصلا قرار نبود فقط و فقط از این زوج حرف بشنون و به حرف اینا به قولی تکیه کنن. اونا تحقیقات خودشون رو داشتن و چند وقت بعد وقتی تحقیقاتشون رو کامل جمع کردن، یعنی تمام گوشی این زوج رو چک کردن، تمام فیلم های دوربین ها رو چک کردن، کلا تمام اسناد و مدارک رو توی این پرونده بررسی کردن، فهمیدن که چقدر این زوج دروغگوان و وجب به وجب خونه مدارک مهم پیدا کردن. پلیسا میگن انقدر هر جای این خونه دوربین مدار بسته بود که ما تا حالا ندیده بودیم. یعنی یه حالتی بود که خونه برای این بچه رسما تبدیل شده بود به یک سلول زندان و نه یک محیطی برای زندگی. اصلی ترین مدارک توسط دوربینای مدار بسته به دست اومد. بعد مدارک خیلی مهمه دیگه از
گوشی‌های این دو نفر بود. گوشی‌هاشون پر از پیام، تماس و اسکرین شات بود. پیام، تماس و اسکرین شات هایی که داشتن راجع به آزار و اذیت به این بچه و حتی نقشه قتلش با هم صحبت می‌کردن. یکی از این پیام‌ها این بود: وقتی میبینمش نشسته توی حموم فقط به کشتنش فکر میکنم. و به همین راحتی و عادی دارن در رابطه با کشتن یک کودک حرف میزنن. انگار مثلا دارن راجع به اپوینتمنت دکترش، وقت دندون پزشکیش صحبت میکنن. 22 مورد مختلف و 100% محکم از شکنجه و آزار رو تونستن راجع به این زوج پیدا کنن و ضمیمه پروندهشون کنن. یعنی اصلا نیازی نبود این زوج به چیزی اعتراف کنن، فقط از روی همین پیام ها، فیلم ها و اسکرین شات ها میتونستن یه راست پرونده رو ببرن به دادگاه به همین راحتی. حتی فیلم 16 ساعت آخر عمر ایشیو رو هم پلیس ها پیدا کردن. دیدن که توی اون ساعت‌های آخری که ایشیو زنده بوده سوجین کتکش زده و بعدها فهمیدن دلیلش این بوده که وقتی میفهمیدن ایشیو بی اجازه از خونه زده بیرون یا به هر دلیلی یک شیئی توی خونه گم میشد، سری میرفت و ایشیو رو کتک میزد. و خب ما گفتیم ایشیو چند ساعت قبل از اینکه بمیره رفته بود به یک مغازه‌ای و یه ذره برای خودش غذا اینا آب میوه خورده بود دیگه. محاکمه‌شون 13 اپریل سال 2023 شروع شد. obviously هر دوشون ادعا کردن که ما هدفمون کشتن بچه نبوده. آره، ما تو پیام ها و تماس ها و همه جا از کشتنش حرف میزدیم، ولی هدفمون کشتن این بچه نبوده. زیباست واقعا بعضی از پرونده ها، بعضی از مجرمین دهن منو وا میکنن، نمیذارن من ساکت بشینم. ولی خب میدونی تو دادگاهشون واقعا نمیتونستن بگن ما این بچه رو شکنجه نکردیم، ما بهش سخت نگرفتیم، ما آزارش ندادیم، به خاطر اینکه الان یک عالمه فیلم و یک عالمه اسکرین شات وجود داره تو دادگاه. برای همین هی تکرار میکردن که ما قصد کشتنش رو نداشتیم. اول سوجین توی دادگاه شهادت میده، با گریه و زاری میگه من کنترل خودم رو از دست دادم به خاطر اینکه من تو دوران بارداریم بودم. بهتون عقب‌تر گفتم دوباره باردار میشه، تو این خط زمانی باردار شده بود. و آره من توی دوران خیلی سختی از بارداری بودم. میگه من 5 ساله دارم بچه ناتنیمو بزرگ میکنم. نمیدونید بزرگ کردن بچه ناتنی چقدر سخته. حتی اشاره میکنه به اون سقط جنینی که قبلا داشته و میگه باز تو دادگاه هم میگه تقصیر ایشیو بود، به خاطر اینکه ایشیو یک بچه خاصی بود و یه سری نیازمندی‌های خاص داشت، خیلی پرچالش بود بزرگ کردنش. ایشیو زندگی رو برای من غیر قابل تحمل کرده بود، یعنی طلبکار هم شده خانوم. خب شما شکر میخوری که با یک مردی رفتی توی رابطه که میدونستی یک بچه‌ای از ازدواج قبلیش داره و اصرارم داره که من این بچه رو با اینکه خودم دوستش ندارم میخوام نگهش دارم و نمیخوام بدم دست مادرش، و مجدد بی خود میکنی که اصرار داشتی این بچه رو نگه دارین. اگه یادتون باشه یکی از اصلی ترین کسایی که با مادر ایشیو مدام درگیر میشد، گوشیو گرفته بود، فحشا کشید بهش و یه سر دعوا را مینداخت سر این حضانت، خود سوجین بود. پس نه، من خودم به شخص خیلی خریدار این حرف نیستم. به نظر من سوجین دنبال یک چیزی بود، یک شی یا یک انسانی که بتونه بیماری‌های روانیش رو روش خالی کنه. و خب چی بهتر از ایشیو، یک بچه‌ای که از مادر اصلیش دور افتاده و پدر خودش هم چانگان دوستش نداره و پدر خودش هم براشش ارزش قائل نیست و اون هم داره بهش آزار و اذیت میرسونه. یک بچه کاملا بی کس و کار. چی بهتر از این؟ در ادامه توی دادگاه میگه که همین فشارهای زیادی که از بزرگ کردن ایشیو به من وارد میشد باعث پنیک اتک های پشت سر هم من شد و همین ها باعث شد که من دیگه نتونم خودم رو کنترل کنم و این بچه رو هی بزنم. در انتها هم همه چی رو انداخت گردن هورمون‌های بارداری. چانگانم که کلاً میگفت من که اصلا بیشتر وقتا خونه نبودم، من اصلا خبر نداشتم چه بلایی داره سر این بچه میاد، در حالی که این آقا هم داره حرف مفت میزنه، چون کلی مدرک هست از پیام‌هایی که بین خودش و سوجین راجع به اینکه این بچه رو مخم رد و بدل کرده بودن، راجع به اینکه رسما گفته بود دلم میخواد بچه‌م بمیره، رسما به سوجین گفته بود که مثلا بیا بکشیمش، بیا دفنش کنیم، و این حرفا رو پدر خودش زده بود. مدارکش هست. چی داری میگی مرد؟ مادر واقعی ایشیو کیم جونگ هم توی دادگاه حاضر میشه، با اشک و التماس از قاضی میخواد که سنگین ترین حکم ممکن رو برای این زوج صادر کنن. و ببینید این زن هیچ وقت برای گرفتن حضانت پسرش دست از جنگیدن بر نداشته بود.
اما سالها بود که نتونسته بود بچهش رو ببینه و در آخر هم بهش گفته بودن که بچه‌ت از دنیا رفته بدون اینکه بتونه حتی یک روز بچهش رو ببینه. کیم جونگ توی این تایمی که دادگاه‌ها داشت برگزار میشد، قبل از اینکه دادگاه شروع شه هر روز جلوی دادگاه وای میساد، یک تجمع اعتراضی میکرد. دستش پلاکاردی گرفته بود و روش نوشته بود: قاضی عزیز، پسرم ایشیو همه دنیای من بود، دیگه نمیتونم ببینمش. اون تنها دلیل زندگی من بود، تنها امیدم. اگه میشد یه بار دیگه ببینمش، حاضرم هر دردی رو به جاش تحمل کنم. لطفاً مجرم‌ها رو به سخت‌ترین شکل ممکن مجازات کنید. 25 آگوست 2023 دادگاه رأی نهایی رو اعلام کرد. سوجین 17 سال زندان بهش دادن به خاطر کودک آزاری که منجر به مرگ شده. چانگان هم فقط 3 سال زندان گرفت، باز هم به جرم کودک آزاری. و دادگاه چی میگه؟ میگه درسته که آزار و شکنجه واضح بوده، ولی قصد مستقیم برای کشتنش ایشیو رو نتونستیم ثابت کنیم. واقعا این حکم دادگاه عجیبه. موقع صدور حکم سوجین دوباره گریه کرد، گفت من یک زن شکست خوردم، من گناهکارم، من توی انجام مسئولیتام شکست خوردم، میدونم جنایتی که مرتکب شدم یعنی آسیب زدن به کودکی که باید ازش محافظت میکردم هیچ توجیهی نداره و از صمیم قلب ازش طلب بخشش میکنم. چانگان هم صحبت کرد. چانگان برگشت گفت که من هر روز باید با فکر این که بچه‌م دیگه توی این دنیا نیست دست و پنجه نرم کنم. هر روز فکر این که چرا نتونستم از بچه‌م محافظت کنم اذیتم میکنه. ولی خب همه میدونن این حرفاش واقعا پوچه. شما بارها و بارها پلن قتل این بچه رو با هم دیگه کشیدین. اون چیزی که ازش متاسفین این نیست که چرا این بچه مرده. از این متاسفین که چرا نتونستید تمیزتر و بدون اینکه بقیه بفهمن به قتل برسونیدش. دادستانی تقاضای اعدام داشت و خب به این حکم اعتراض زد، در حدی که پرونده رفت دادگاه عالی سئول. 24 جنوری سال 2024 دوباره تقاضای اعدام کردن، ولی خب قاضی باز هم نپذیرفت و همون حکم قبلی رو تایید کرد. دادستانی رو این حکم باز هم اعتراض زد. یعنی میگفت که بابا شواهد توی این پرونده واقعا انکارناپذیره. این زوج شکنجهگر بودن. چی دیگه شما میخواید ببینید؟ چه مدرکی نیاز دارید ببینید؟ این بچه دچار سوء تغذیه شدید بوده. بدنش پر از زخم درمان نشده و کبودی‌های مختلف بوده. خیلی وقتها دردهایی توی بدنش داشته که باعث میشده نتونه حتی درست راه بره. چهره این بچه مشخص بود که داره عذاب میکشه. شکی نیست که این شکنجه ها به نیت قتل انجام شده. ولی خب قاضی همچنان میگفت نه، ببینید سخت ما بخوایم نیت قتل رو ثابت کنیم. توی همین دورانم سوجین اون بچه‌ای که باردار بود رو توی زندان به دنیا آورد. بعد حالا یکی از جنجال‌های دیگه این پرونده موقعی بودش که بچه رو نوزاد رو آوردن تو دادگاه تا چانگان ببینه و مردمی که توی دادگاه حاضر شده بودن رسما سالن رو منفجر میکنن، عصبانی میشن، خیلی خشمگین میشن از اینکه چرا همه فریاد میزدن این مرد یک کودک آزاره، برای چی دارید یک کودک دیگر رو میارید ببینه؟ این زوج لیاقت ندارن بچه داشته باشن. چانگان هم تمام مدت مظلوم نمایی میکرد دیگه. یه سره میگم مثلا نتونستم نوزاد کوچیکم رو بغل کنم، مردم نذاشتن، من نمیدونم آینده این بچه چی میخواد بشه، بچه‌ای که تو زندان به دنیا آمده. ولی خب همه میدونستن که واقعا اینا همش الکیه، یعنی فقط دارن این کارا رو میکنن که حکمه وقت عوض نشه، حکمه وقت بیشتر نشه. همزمان کیم جونگ بین مادر واقعی ایشیو از اداره آموزش و پرورش شکایت کرد، چون گفتش که دولت مسئول بوده، یعنی در واقع دولت هم در این پرونده مسئول بوده، چون که هیچ نظارتی روی بچه من نکردن. سوجین و چانگان بچه رو یه روز خیلی راحت از مدرسه بیرون کشیدن به بهانه هوم اسکولینگ، در صورتی که حتی این هوم اسکول بودن رو هم ثبت نکردن از نظر قانونی و مدرسه هم اصلا پیگیری نکرد که اوکی اگر میخواید هوم اسکولش کنید مدارکش کو. یعنی ببینید تمام مدت این بچه از نظر سیستم آموزشی یک دانش آموز غایب حساب میشد. حتی کیم جونگ بین و وکیلش این رو هم مشخص میکنن، اثبات میکنن در واقع که اون زمانی هم که ایشیو میرفت مدرسه مدام غیبت داشت. یعنی شما اون زمانی که این بچه هم مدرسه میومد و این همه غیبت داشت اهمیت نمیدادید به غیبت‌هاش؟ مگه میشه؟ مگه داریم؟
توی اون شکایتنامه‌شون هم میگن که یک تعهد قانونی وجود داره که تمام مسئولهای مدرسه این تعهد رو دادن، امضا کردن و اونم اینه که باید به وضعیت بچه‌هایی که غیبت‌های طولانی دارن رسیدگی بشه. شما باید خیلی زودتر از اینا علائم آزار و خطر رو شناسایی می‌کردید. ولی از اونجایی که مدرسه هم هیچ چیز رو راجع به این بچه پیگیری نکرد و سهل انگاری کردن، همه اینا دست به دست هم داد. شرایط رو برای این هیوله‌ها فراهم‌تر کرد و باعث شد که بتونن خیلی راحت جون ایشیو رو بگیرن. قتل ایشیو تیتر اول همه جا شد. نه فقط به خاطر وحشتناک بودن ماجرا، بلکه به خاطر اینکه همه احساس می‌کردن چقدر این داستان آشناست. انگار که هر سال توی کره یک پرونده قتل کودک که داره کودک آزاری براش اتفاق میفته ترند میشه، میترکه و حالا پرونده ایشیو هم یکی از این خبرها بود. کیم جونگ بین مادر ایشیو نزدیک به 18 ماه هر روز تک و تنها جلوی دادگاه وایساد با همون پلاکاردی که هر روز دستش بود، به حکم اعتراض میکرد و حکم این زوج تغییری نکرد. عکس هایی که توی دادگاه ارائه کردن واقعا وحشتناک بود. یک پسر بچه‌ای رو توی دادگاه همه داشتن میدیدن که روز به روز داره ضعیف‌تر میشه، لپاش کاملا فرو رفته بود، چشماش زیرش گود شده بود، به زور باز میشد و بدنش بیشتر از این که یک بدن نرمال باشه تبدیل شده بود به پوست و پر از کبودی بود. و من نمیدونم قاضی چه جوری با دیدن این فیلم ها، این عکس ها و این صحنه ها باز هم همچین حکم کمی به این زوج داده. از اون طرف دیدن این صحنه ها برای مادرش خیلی سخت بود. کیم جونگی که این همه سال بود بچه‌شو ندیده بود، الان مجبور بود تو دادگاه قتل پسرش بشینه و چنین عکس هایی از بچه‌ش ببینه. یه چیز دیگه که مردم توی این پرونده خیلی راجبش صحبت کردن همین موضوعی بود که خیلی از آدم بزرگ‌ها نشونه های کودک آزاری رو توی این بچه دیدن اما گزارش ندادن، مثل مسئولین مدرسه، مثل همسایه ها، مثل مغازه‌دارها، خیلی ها، حتی فامیل، دوست ها. و همین به ما چی رو نشون میده؟ نشون میده که یک بچه چقدر راحت میتونه بهش آزار برسه و از سمت آدم بزرگها نادیده گرفته بشه. اما بیایید برگردیم به دفترچه خاطرات ایشیو. گفتیم ایشیو یه دفترچه خاطراتی داشت که خیلی زیاد توش مینوشت، یادداشت‌های کوتاه، گاهی بلند، عنوان‌های مختلف، لیست‌های مرتب شده. مشخص بود که این بچه عاشق نوشتن رو دوست داره و نوشتن براش یه جور سرگرمی ذهنیه، میشه گفت تنها سرگرمی ذهنی که داشت. برای نیویر سال 2023 یه یادداشت نوشته بود با تایتل اهداف من برای سال 2023 و یک چیزی رو بهتون بگم برای اینکه روشن باشه و تعجب نکنید. ایشیو توی همه نوشته‌هاش سوجین رو مامان صدا میزد. پس تو نوشته‌هاش هر جا داره میگه مامان اصلیش نیست، منظورش سوجینه. 10 تا هدف رو واسه خودش برای سال جدید نوشته بود. هدف اول: توی آزمون اپریل قبول شم. 2. داروهامو کامل بخورم. 3. با خانواده‌ام وقت بگذرونم و خوش باشیم. 4. نذارم مامان به خاطر من مریض شه. 5. فرمانبر باشم. 6. دروغ نگم. 7. زندگی داشته باشم که خدا بخواد. 8. از خانواده‌ام محافظت کنم. 9. با خواهر و برادر کوچیکترم وقت بگذرونم. 10. زودتر ناپدید بشم. اینا چیزایی بود که اون برای زندگیش میخواست. دفترچه‌اش از می 2020 شروع شد و آخرین نوشتش همین لیست 2023 بود. اولین یادداشت توی اون دفترچه هم این بود که نمیدونم چرا مامانم انقدر عوض شده. فکر کنم من خیلی دردسر درست میکنم، یا شایدم چون 10 سالمو و خواهرای کوچیکترمو بیدار میکنم. مامانم داره به خاطر من اذیت میشه، ولی وقتی خودم متوجه نمیشم رفتارم غلطه باید چیکار کنم؟ من به چه دردی میخورم؟ نمیدونم. طبق گفته یک روانپزشک توی دفترچه یادداشت ایشیو میشه روند از بین رفتن عزت نفس این بچه رو دید. یه نوشته دیگه ای داره که تاریخ نداره. نوشته که من باید بمیرم. وقتی من اینجام همه چیز خراب میشه. میخوام بمیرم چون اون مریضه. منظورش از اون مادرش بود، یعنی مادر ناتنیش. کاش تصادف کنم و بمیرم، کاش تیر بخورم. دلم میخواد یه گنگستر بیاد منو بکشه. امیدوارم سریع بمیرم. خواهش میکنم سریع. از این دفترچه ممنونم.
بعد هم فعل مردن رو بارها و بارها نوشته بود تا جایی که خودکارش دیگه جوهر نداشت. اوایلش که این دفتر رو راه انداخته بود راحت تر افکارش رو می نوشت و انقدر فکرهاش دارک نبود و مربوط به این نبود که کاش بمیرم. اما توی نوشته های آخرش مثلا همینایی که براتون خوندم معلوم بود که کاملا روح و روانش از هم پاشیده. یه جای دیگه نوشته بود که بعد از شام رفتم آشغالا رو که شامل 2 کیسه زباله 20 لیتری بود و 2 جعبه بزرگ رو انداختم دور. دستامو شستم، دوش گرفتم. بابام گفت اسباب بازیای خواهر برادرامو جمع کنم، جمعشون کردم، براشون پتو بردم و بعد اومدم که توی دفترشم یادداشت کنم. جمع کردن زباله ها، بازیافتشون، مرتب کردن کفشا و شستن ظرفا وظیفه منه توی خونه و حس خوبی بهم میده، حتی اگه مجبورم که انجامشون بدم. راستی بعدش شیر خوردم و الان میخوام بخوابم. ببینید این خیلی خوبه که ما از کودکی، از بچگی به بچه‌هامون یاد بدیم که اونها هم در قبال خونه‌ای که دارن توش زندگی میکنن ریسپانسیبل هستن و یک سری وظایف دارن و باید کارهایی رو انجام بدن. حتی من تو پرونده ها بهتون چی میگم که به بچه‌هاتون نگید که داری کمک میکنی، یا حتی راجع به پارتنرتون نگید مثلا شوهر من کمک من ظرفا رو شست. کمک چیه؟ ما به عنوان یک انسان، به عنوان یک موجود زنده، یعنی حتی حیوانات هم لونه و اینجور جاهاشون رو تمیز و مرتب نگه میدارن. وظیفه داریم که محیط زندگیمون رو مرتب کنیم. وظیفه داریم که بهداشت شخصیمون رو رعایت کنیم. وظیفه داریم که تو درست کردن غذا همکاری کنیم با هم دیگه. این همکاریه، این به عهده گرفتن وظایفه و نه کمک کردن. اما یک مرزی هست بین این که شما از یک بچه‌ای بیش از حد استفاده کنی که در واقع بشه سوء استفاده برای انجام کارهای خونه، و یا این که بهش مسئولیت پذیر بودن رو یاد بدی. ما توی کیس ایشیو یک پسری رو نمیبینیم که در حال همکاری در امورات خونه باشه. ما یک پسر بچه‌ای رو می‌بینیم که به جای تفریحات سالم، به جای کودکی کردن، به جای درس خوندن، زندگی نرمال، رفت و آمد و معاشرت با آدم‌های دیگه و در کنارش انجام یک سری وظایف‌های شخصی، فقط و فقط داره مثل یک مید، مثل یک خدمتکار توی خونه کار می‌کنه. فاصله هست بین انجام وظایف و بیگاری کشیدن از یک کودک. و مشخص بود از چیزهایی که توی دفترش داره می‌نویسه که از همون ابتدا این بچه رو شستشو مغزی کرده بودن. همه چیز رو جوری بهش تلقین کرده بودن که اگر به خانوادت کمک کنی تازه داری به استانداردهای مذهبی نزدیک میشی. حالا این کمک کردنه یعنی چی؟ یعنی اصلا تمام کارهای تو خونه رو تو باید انجام بدی و ما خرس گنده ها میشینیم و فقط نگات میکنیم. بهش گفته بودن اگر به حرفهای نامادریش گوش نکنه تنبیه میشه. بعد اگر این تنبیه ها رو تحمل کنه، صداش در نیاد، چون بعضی از این تنبیه ها خیلی دردناکن، و در کنار تحمل درد توبه کنه، میتونه در آینده آدم خدا ترس و بیگناهی بشه. و اینا همه چیزهاییه که الان من دارم از دفترچه خاطرات ایشیو برای شما میگم. بعد یه چیز عجیب دیگه این که دفترچه‌شو قایم نمی‌کرد. یعنی دفترچه‌اش از نامادری و پدرش پنهان نبود. اونجوری نبود که اونا ندونن، سوجین و چانگان ندونن که یک دفتری داره و داره این چیزها رو توش مینویسه. این 2 نفر دفترچه رو میدیدن، حتی یه وقتا زیر چیزهایی که ایشیو نوشته بود کامنت میذاشتن، زیرش خط میکشیدن، نظر مینوشتن. مثلا اون جاهایی که نوشته بود من این همه کار کردم، کارهای خونه رو انجام دادم، سوجین اومده بود زیرش نوشته بود باید خانوادت رو هم دوست داشته باشی. یعنی خیلی دیگه بابا تو پررویی، میگه این همه کار کن ما رو هم دوست داشته باش. یعنی واقعا زورگویی رو به یه حدی رسوندن که من دیگه لال شدم. حالا یه چیز عجیب‌تر میخوام بهتون بگم. ببینید همه نوشته های این بچه توی دفتر همیشه پر از خود سرزنشگری و یا مثلا افکار خودکشی هم نبود. گاهی لحظه های شاد رو هم نوشته بود و سوجین هم اومده بود پیام های مثبت براش گذاشته بود تو اون دفترچه. مثلا وقتی که نوشته بود امروز روز خوبی داشتم، سوجین اومده بود زیرش نوشته بود که شیو من همیشه و تا ابد تو رو دوست دارم، تو پسر شماره 1 مامانی. و یا مثلا یه جای دیگه براش کامنت گذاشته بود که تو گنج شماره 1 منی. حالا چرا من میگم این عجیبه؟
اینجا رو داشته باشید. روانپزشک میگه این رفتار دوگانه خیلی افراطی باعث میشه بچه سردرگم بشه و این در واقع محبت واقعی نبود بچه‌ها. تو چنین شرایطی بچه نمیفهمه چطوری باید محبت رو به دست بیاره. تغییرات یهویی‌ان. پس بچه وقتی یه روز خوب رو داره تجربه میکنه و خوشحاله، مدام در تلاشه که خودش رو تغییر بده تا دوباره بتونه اون روزهای خوب رو برگردونه. همش فکر میکنه واقعیه یا دوباره برمیگردم به همون خشونت‌هایی که تجربه کردم. بهش در روانشناسی میگن میکس گاسلایتینگ و لاو بامبینگ یا حتی هات اند کولد پرنتینگ. فکر میکنم مثلا اصطلاح فارسیش یه چیز تو مایه‌های والدگری داغ و سرد. یعنی یه روز طرف یک والد خیلی مهربون و عاشق پیشه است و یه روز دیگه تبدیل میشه به یک والد بسیار خشن و آزارگر. این ترکیب مخصوصاً برای بچه‌ها خیلی خطرناکه. این ترکیبیه که ما تو روابط هم دیدیم بین دو تا بزرگسال. مثلا یه نفرشون این کارو میکرده، ولی برای کودکان خیلی خطرناک‌تره چون مغزشون هنوز توی مرحله شکلگیریه. چون اون درک عمیقی که یک شخص بزرگسال میتونه از مسائل داشته باشه رو اینا هنوز ندارن. واسه همین دائم دنبال اینن که بفهمن چه رفتاری لازمه تا مامان یا بابا دوباره با من مهربون شه. یه جای دیگه توی دفتر خاطراتش نوشته بود که رسما تبدیل شده به نظافتچی تمام وقت خونه و این اصطلاحی خودش به کار برده بود. نوشته بود من دستشویی رو با دستمال تمیز کردم و متوجه شدم که یک کپک صورتی داره یه جای دستشویی رشد میکنه. واسه همین مامان از دست من عصبانی شد و گفت تو باید هر شنبه دستشویی رو تمیز کنی. و فقط 1 سال بعد از این چیزی که نوشته شروع کرده به نوشتن تنبیه‌هاش توی اون دفترچه خاطراتش. یه جا نوشته بود امروز صبح موقع وقت تفکر نتونستم تحمل کنم و از اتاق اومدم بیرون. حالا نمیدونیم این وقت تفکر چی بوده. احتمالاً مثلا برای چندین دقیقه یا چندین ساعت بعد یه جا میمونده و به چه میدونم مثلا رفتارهای بدش فکر میکرده. ولی حالا anyway خیلی بچه بدیم. مامانم منو به صندلی بست و رفت. هنوزم یادم میاد چه جوری بسته شده بودم. برام خیلی وحشتناکه. برای همین دیگه هیچ وقت کار خلاف نمیکنم و سعی میکنم حرف مامانمو گوش کنم. و بله ما با این خط زمانی رسیدیم که سوجین داره خیلی راحت این بچه رو همش به صندلی میبنده. 1 هفته بعد 5 دیسمبر 2022 نوشتش که مامان دوست دارم، لطفاً یک عمر طولانی داشته باش و هرگز مریض نشو. خیلی دوست دارم و بابت تمام استرس هایی که بهت در دنیا وارد کردم معذرت میخوام. ممنونم که من بیمار روانی رو دوست داشتی و بزرگم کردی. 1 هفته بعدتر دوباره نوشته مامان کاری با هم نکرد ولی از ترس یهو تکون خوردم و اون منو سرزنش کرد. نمیدونم چرا انقدر میترسم یا چرا نمیتونم مثل قبل به مامان نزدیک شم. بدنم دیگه مثل قبل نیست. دوست دارم بدنم عوض شه. بدنی که بتونه راحت به مامان نزدیک شه. و خب ما دلیلش رو میدونیم دیگه. دلیل این که وقتی این بچه سوجین رو میدید و یهو میترسید کتک‌های زیادی بود که خورده بود. ولی انقدر سوجین گاسلایتینگش میکرد که میگفت تو بدنت مشکل داره، تو مشکل داری که از من میترسی. چند روز بعد دوباره نوشته بود تو دفترچش که شام امشب خوب نبود چون خواهرای کوچیکم دعوا کردن و مامانم عصبی شد و اونا رو زد و بعد هم منو زد. و دقت کنید سوجین بچه‌های خودش رو هم میزد. مامان گفت همه اینا تقصیر منه. بهم گفت امیدوارم زودتر بمیری. من هم امیدوارم توی تصادف بمیرم. مثل وقتی که توی فیلیپین موتور بهم زد. زود میمیرم چون بقیه خوشحال میشن اگه من ناپدید شم. همونطور که مامانم میگه نمیدونم اصلا چرا به دنیا آمدم، فقط میخوام زودتر بمیرم. و این نوشته فقط 1 ماه قبل از این بود که به قتل برسه. نکته‌ای که خیلی قلب منو درد آورد توی این پرونده این بود که این بچه هیچ وقت توی نوشته‌هاش سوجین رو سرزنش نکرد. نه سوجین رو نه پدرش رو. سالها گاسلایتینگ باعث شده بود که شدیداً به این خانواده وابسته شه و فکر کنه تمام چیزها تقصیر خودشه. و خب این یک الگوی رایج بین بچه‌های وابسته است. اونا از والدینشون دفاع میکنن و میگن که من بچه بدی هستم، والدین من خوبن، پس من باید تغییر کنم، من باید بهتر بشم تا خوشحالشون کنم. و توی کیس های حادتر مثل این کیس من باید بمیرم تا اونا خوشحال شن. از اون طرف هم وقتی والدین این زورگویی ها رو، این گاسلایتینگ ها رو تقویت میکنن، باعث میشه که بچه شروع کنه به پرستش و تقدیس اونا و به یک نقطه‌ای میرسه
که حتی دیگه فکر فرار هم به سرش نمیزنه، چون حالتیه که همه مادر پدرها اینطورین دیگه، این یه چیز نرماله. مثل روال همیشگی بیایید چند لحظه راجع به مقتول امروزمون صحبت کنیم. ایشیو پسری بود که عاشق نوشتن بود. دفترچه خاطراتش پر از لیست و آرزوهایی بود که نشون میداد دلش پر از امید و زندگیه. حتی وقتی کارهای خونه رو میکرد حس میکرد مفیده و توی نوشته‌هاش همیشه سعی داشت پسر خوبی باشه. اما به جای خانواده‌ای که باید پناهش باشن، گیر آدمایی افتاد که آزارش دادن و آخر سر جونش رو گرفتن. ایشیو بچه‌ای بود پر از محبت و آرزو که از مادر واقعیش دزدیده شد و دنیا هرگز براش جای امنی نبود. یادش زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا همراه بودید. یادتون باشه که برای ساخت هر ویدیو زحمت خیلی زیادی کشیده میشه. من خیلی تلاش میکنم تا با کیفیت ترین محتوا رو در حد توانم به دست شما برسونم. از ریسرچ کردن و تمام وقایع و اتفاقها گرفته تا آپلود کردن هر ویدیو یا عکسی که موجوده. پس شما با لایک کردن، کامنت گذاشتن، شیر کردن ویدیو با دوستانی که فکر میکنید ممکنه ترو کرایم دوست داشته باشن، از همه مهمتر سابسکرایب کردن چنل، میتونید این چنل رو حمایت کنید و خستگی من در میره. میدونید توی این کیس چی خیلی منو ناراحت کرد؟ البته من دارم اینو هر یه بار من در طول پرونده گفتم. میدونید اینجای کیس خیلی من ناراحت کرد، میدونید اونجای کیس خیلی منو ناراحت کرد. آخه واقعا پرونده‌ای که مربوط به کودکانه همش منو ناراحت میکنه. ولی حالا این خبر رو من گذاشتم این آخر بگم. این خیلی برای من ناراحت کننده بود، از همه بیشتر، از همه واقعا بیشتر، که وقتی خبر مرگ ایشیو رو به مادرش دادن هنوز وسط پروسه قانونی برای حضانت این بچه بود. یعنی من جیگرم برای این مادر کباب شد. بعد ببینید ابعاد آزار جسمی که به این بچه وارد شده بود خیلی بیشتر از چیزی بود که من براتون تعریف کردم. یعنی این چیزهایی که گفتم بخشی از آزارها بودن که حالا منتشر کرده بودن، ولی تو تمام منابع اشاره کردن که آزارها خیلی بیشتر از اینا بود. ما میدونیم توی پرونده های مثلا کره جنوبی و کلا پرونده های آسیا و اینا سانسور خیلی زیاده. بعد از مرگ ایشیو انجمن پیشگیری از کودک آزاری در کره جنوبی اومد یه کاری کرد و 7000 دانش آموزی که توی اون سالها غیبت های غیر موجه داشتن رو بررسی کرد و گس وات 20 تا بچه تحت خشونت خانگی بودن از این 7000 تا. و من اینجوری بودم که اوکی، مرسی که پیگیری کردید، ولی حتما باید یه کودک بمیرید که شما ابتدایی ترین چیز رو که وظیفتون رو پیگیری کنید. بعد من یه جای پرونده اشاره کردم که این پرونده برای خیلی ها توی کره حس تکراری بودن رو داشت. حالا یعنی چی؟ 2 ماجرا میخوام براتون تعریف کنم، کوتاهن و واقعیت خیلی منابع زیادی راجبشون صحبت نکرده بود. من نمیتونستم ازشون یه کیس مفصل براتون درست کنم، پس گفتم بذارید آخر این پرونده براتون داستانشون رو تعریف کنم که حالا اون دوستایی که دیگه نمیخوان این بخش ها رو باشن و فقط میخواستن همون کیس رو بشنون برن و من واسه شماهایی که تا اینجا گوش میکنید بگم. دیسمبر 2015 توی کره جنوبی یک پرونده، یک ماجرایی خیلی معروف شد به اسم دختر فراری پا برهنه. کاراکترهای این کیس کیا بودن؟ یک پدری که کامل خونه نشین بود، بیکار بود، اعتیاد شدید داشت به ویدیو گیمز، به همراه همسر دومش یک دختر 11 ساله رو، یعنی دختر 11 سالش رو بگم بهتره، به مدت 2 سال توی خونه شکنجه کرده بود و زندانی نگه داشته بود. این دختر بچه 11 ساله بعد از 2 سال شکنجه و زندانی نگه داشته شدن بالاخره تونست از لوله کنار خونه بره پایین و خودش رو میرسونه به یک سوپرمارکتی که نزدیک خونشون بود. و این بچه اینقدر توی این 2 سال گشنه مونده بود و کم بهش غذا داده شده بود که وقتی رفته بود توی اون مغازه و به غذاها زل زده بود همینطوری آب از دهنش داشت میریخت پایین. خب ما این حالت رو توی سگ‌ها زیاد دیدیم و این به معنای این نیست که اون سگ داره گرسنگی میکشه. یعنی میخوام بگم بدن سگ‌ها فرق میکنه. حالا obviously کسایی که سگ دارن میدونن من دارم چی میگم. خیلی وقتا سگ تا خرخره غذا خورده ها، ولی باز مثلا شما یک اسنکی بهش نشون بدی آب دهنش راه میفته. ولی انسان بدنش اینجوری نیست و یک کودک باید خیلی گشنه باشه که اینجوری از دهنش آب بریزه. ظاهر این دختر بچه
که نظر صاحب مغازه رو جلب کردید که یک دختر بچه‌ای با موهای بسیار آشفته، با لباس کثیف، پا برهنه اومده تو مغازه، رفتارش غیر عادیه، داره به خوراکی‌ها نگاه میکنه، همونجا از دهنش داره آب میاد و خب بلافاصله با پلیس تماس میگیره. این دختر هم جزو دانش آموزهای همیشه غایب بود و مدرسه به کتفش هم نگرفته بود. بعد از این ماجرا پلیس برای مدتی حساس شد، یه مقدار پیگیری کردن بچه‌هایی که بی‌دلیل غیبت می‌کردن، بی‌دلیل مدرسه نمی‌رفتن. ولی خب این حساسیت خیلی زود تموم شد و یادشون رفت و منتظر موندن که احتمالاً یک کودک دیگه‌ای به قتل برسه یا آزار و اذیت داده بشه بهش و دوباره پیگیری کنن. به محض اینکه رسانه‌ها کاور کردن این خبر رو گذاشتن کنار و رفتن سراغ خبرهای جدید، همه چیز دوباره برگشت به حالت نرمال. اون یکی کیس که اونم خیلی عجیب بود، سال 2020 اتفاق افتاد. سال 2020 توی کره جنوبی جسد یک خانم میان سال 70 ساله و نوش که یک پسر بچه 12 ساله بود رو توی کمد خونشون پیدا کردن. این پسر بچه هم خیلی وقت بود، به مدت 2 ماه بود مدرسه نرفته بود و بالاخره بعد از 2 ماه خوشبختانه مدرسه‌ش یه مقدار پیگیر بودن و پیگیری کردن که بابا این بچه 2 ماه نیومده مدرسه، حتی کلاس‌های آنلاینش رو هم شرکت نکرده و به پلیس زنگ میزنن و پلیس میره جلو در این خونه. پلیس وارد این خونه شد و دید که این پسر بچه و مادر بزرگش هر دوشون مردن و بهتره بگیم پدر این پسر بچه هر دوشون رو کشته بود. یعنی این مرد هم بچه خودش رو کشته بود هم مادر خودش رو. به نظر من یکی از بزرگترین کوتاهی هایی که توی این چنین پرونده هایی انجام میشه راجع به همین بچه های هوم اسکوله و فقط هم بحث کره نیست، بحث خیلی از کشورهاست. هوم اسکول شدن رو باید خیلی سفت و سخت بگیرن و جدی بگیرن. برای آموزش خانگی باید مدارک قانونی باشه، باید یه سری بررسی ها باشه، بازدیدهای حضوری و یا آنلاین منظم وجود داشته باشه که آیا این بچه واقعا داره توی خونه همون مقداری که تو مدرسه رسیدگی میشد بهش رسیدگی میشه. باید امنیت بچه ها بررسی بشه، چون مدرسه یکی از بزرگترین جاهاییه که اگر یک کودکی تحت خشونت خانگی میتونه اونجا مشخص کنه یا حالا بقیه بفهمن که این بچه زندگی خوبی نداره و تحت خشونت و ما باید براش کاری بکنیم. بعد حساب کنید از همون مدرسه همین بچه گرفته میشه و اگر از اعضای قدیمی این چنل باشید میدونید که تقریبا تو تمام کیس های کودک آزاری که با هم بررسی کردیم مادر، پدر یا مادر و پدری که آزارگر بودن و داشتن به اون بچه آزار میرسوندن از مدرسه برش داشتن و هوم اسکولش کردن و کلا خیلی این پرونده برای من ناراحت کننده بود. میدونید وقتی داشتم دفترچه خاطرات ایشیو رو بررسی میکردم همش به خودم یه چیزو میگفتم، اونم این که هیچ بچه‌ای توی دنیا نباید انقدر زندگیش سخت باشه که تو دفترچه خاطراتش مرگ خودش رو آرزو بکنه. کلا کیس بچه‌ها خیلی سخته ولی خب باید صحبت بشه، باید کاور کنیم، باید اطلاع رسانی بشه. مرسی از اینکه تا اینجا من همراه بودید. دمتون گرم بابت تمام کامنت‌های خفنی که میذارید، بابت تمام حمایت هاتون، تمام عشقایی که میدید. آقای چارلی زرنگی کرد وسط کیس 1-2 بار رفت جیش کرد، من نکردم و الان من فکر می‌کنم صورتم زرد شده، نه چون خیلی جیش دارم و اینکه خیلی گشنمه. فکر می‌کنم غذا حاضر شده دیگه، باید برم غذا بخورم. حتما برام کامنت بذارید، نظراتتون رو راجع به این پرونده بنویسید، میام همه رو میخونم. از خودتون مواظبت کنید به امید اینکه پرونده های کودک آزاری همینجور هی سال به سال کمتر و کمتر و کمتر شه. به زودی با پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا